همدوران عزیز حاضر ما یک تا اپلیسین رو میبریم و پوستش رو میکنیم و درونش رو میبینیم چه خیلیش پوستش رو کنم پاخ موش پریستوده است ببینید بریزک پریستوده است اپلیسینی من چه خیلی باشه دکن حاضر یک تیلیمش رو من میخورم بعد اوه این بوی بین همونجا بوی مثلا این بوی لیمون هیچی در پیش بوی اینه با بوی این شیرین کنی یک تیلیم شده یک همینجا کنده یک تیلیم شده مانده آبشو بین جدا کرده تی یک تیلیم شو تیز من بسم الله الرحمن الرحیم همدوران عزیز راحت هم باشم راحت اپلسین درجه اولی گویم پریمیوم کلاس از اپلسین های مغازین با مزه ها پریمیوم کلاس یکم کلاس هم نه پریمیوم کلاس باور میکنید راحت میکنید این خورده همدوران عزیز من شما رو تشویقات میکنم که در خانه‌تان اپلسین کنید چون که این بنیاد با مزه چیز من از ترکیه میبیارم حتما خریداری کنید 60 سومون نهولش زکس کنید همدوران عزیز دیدید این چه چیزی زور با راحت میخورید این را این یک نهول همینقدر بستگی این بسیار بستگی نه چون که این پیوند است من همینجا پیوند انا همدوران عزیزی من با شما من اپلیسین رو نشان دادم از من نهالش رو خریداری کنید در توبک هم شنونید میبندد در زمین در پرنیک هم شنونید میبندد بعد وزن این نظر با وزن لیمون وزبینتر اگر شما پرنیک انم خیلی اپلیسین کنید شما به رقابت بازار رو میگیرید یعنی صاحب پول میشید لیمون حاضر 18 باشد این ممکن 30 سومون باشد لیمون اگر 25 باشد این 40 سومون میشود همدوران عزیز این عین زمان اپلیسین به رقابت یعنی که کنکورنت نمیشد در بازار شما همدوران عزیز در پناه خدا باشد حتما نهال اپلیسین پروری کنید